سلام، وقتتون بخیر. امیدوارم حالتون خوب باشه. به نیمه این دوره آموزشی رسیدیم. ما توی 14 جلسه قبل با مفهوم صدا آشنا شدیم، تعریف صدا رو یاد گرفتیم. بعد ویژگی های صدا رو یاد گرفتیم. گفتیم یکی از مهمترین ویژگی های صدا فرکانس صداست. بعد گفتیم که موسیقی اصلا بر اساس این فرکانس های صدا تشکیل شده. بعد ساز بلز رو توی اسکرچ ساختیم. با مفهوم اکتاو آشنا شدیم. گفتیم وقتی که صدای 2 برابر میشه یک اکتاو موسیقی شکل میگیره. نوت‌های موسیقی رو یاد گرفتیم. گفتیم که یک اکتاو به چندین بخش میتونه تقسیم بشه. حالا اگر تقسیم بر 7 بخش بشه میشه 7 نوت موسیقی. بعدش برای نوت‌های موسیقی از بلوک‌های لگو کمک گرفتیم. یعنی این بلوک‌های لگو رو استفاده کردیم و رنگشون رو گفتیم معادل فرکانس یا نوت‌های موسیقی و ابعاد و طولشون رو گفتیم معادل ارزش زمانی یا بیتس هر نوت موسیقی. و وقتی که این بلوک‌های لگو کنار هم قرار می‌گرفتن انگار یک خط موسیقی ساخته می‌شد. توی اسکرچ هم که اون بلوک‌های موسیقی در واقع از این بلوک‌های لگو ایده گرفته شده بود، ما دقیقاً اون بلوک‌ها رو هم کنار هم میچیدیم و میتونستیم آهنگ‌های مختلف موسیقی رو بسازیم. بعد توی اسکرچ با ریتم آشنا شدیم، بلوک‌های بخش صدا رو یاد گرفتیم، کارهای خیلی جالبی با ترکیب صداهای مختلف درست کردیم که توی اسکرچ واردشون کردیم. با نوت‌های سکوت آشنا شدیم. گفتیم که وقتی که صدایی پخش نشه به اندازه ارزش زمانیش میشه نوت سکوت. و در آخرین جلسه که جلسه قبل بود، یعنی ما توی جلسه 13 دیگه گفتیم که به جای بلوک‌های رنگی لگو می‌خوایم از علامت‌ها و نشانه‌های رسمی و بین‌المللی موسیقی استفاده کنیم. گفتیم که موسیقی هم شبیه همه زبان‌ها دستور زبان خودش رو داره که بین‌المللی هم هست. یعنی آهنگسازها و موسیقیدان‌ها با این دستور زبان، با این علامت‌ها و نشانه‌ها با هم ارتباط برقرار می‌کنن و آهنگ‌های همدیگر رو می‌خونن و مثلا اجرا می‌کنن. پس خیلی مهم هست که ما موسیقی رو با این دستور زبان بین‌المللی موسیقی یاد بگیریم که توی جلسات آینده هم با علامت‌ها و نشانه‌های بیشتری برای این دستور زبان آشنا خواهیم شد. اما نکته‌ای که میخوام اینجا بگم اینه که شما باید حتما تمرین کنید. یعنی یادگیری فقط با تمرین اتفاق میفته. شما اگر میخوای موسیقی رو یاد بگیری نباید فقط به دیدن فیلم‌ها اکتفا کنید. حتما یک بار فیلم رو کامل ببینید، بعد بیاید با نگه داشتن یا استاپ کردن فیلم دقیقاً همون کاری که من انجام میدم رو انجام بدید. بعد از اینکه یک بار کامل فیلم رو به این صورت دیدید، دیگه باید فیلم رو بذارید کنار و خودتون بدون اینکه فیلم رو نگاه کنید بتونید اون کاری که ما تو اون جلسه انجام دادیم رو یک بار دیگه انجام بدید. و آخرین نکته و آخرین کاری که باید انجام بدید اینه که حتما با خلاقیت خودتون اون کار رو تغییر بدید. مثلا آهنگش رو عوض کنید. مثلا آهنگی که میسازید اصلا ببینید با افکت صدای مثلا درام چطوریه، با افکت مثلا سنج چجوری میتونید ترکیبش کنید و این خیلی مهمه. پس حتما با خلاقیت خودتون باید کارهای اون جلسه رو تکرار کنید و تغییرش بدید.
اما حالا که به نیمه این دوره آموزشی رسیدیم، به ذهنم رسید که بیام و از یک استاد موسیقی، یعنی یک موسیقیدان، کمک بگیریم برای مرور مطالبی که توی این 14 جلسه داشتیم. به خاطر همین از فیلم‌های آموزشی آقای خدادادی میخوام استفاده کنم. یعنی آقای خدادادی یک موسیقیدان هستند که اومدن و یک کانال آموزشی یوتیوب درست کردن و مفاهیم موسیقی رو آموزش میدن. حالا 7 از این جلساتی که ایشون توی این دوره‌های آموزشیشون آموزش دادن رو من انتخاب کردم که لینکاش رو هم برای شما توی قسمت توضیحات قرار میدم. حتما این 7 قسمت این آموزش‌های آقای خدادادی رو ببینید، خیلی مهم هست. چند تا ویژگی خیلی خوب میتونه داشته باشه. اولیش اینه که خب با خود آقای خدادادی آشنا میشید. ایشون آموزش‌های خیلی خوبی دارن در زمینه مفاهیم پیچیده و سخت موسیقی ایرانی، مثلا دستگاه‌ها و گوشه‌ها که خیلی جالب با مثال‌های خیلی ساده اون مفاهیم رو آموزش میدن. دومین ویژگی مثبتی که میتونه دیدن این 7 داشته باشه اینه که با دستور زبان بین‌المللی موسیقی یک مروری میکنید بر این مفاهیمی که تو این 13-14 جلسه یاد گرفتید. یعنی ما اومدیم از این بلوک‌های لگو و اسکرچ استفاده کردیم برای آموزش ریتم، برای اینکه مترونوم چیه، نوت‌های موسیقی چی ان، ارزش زمانی چیه. ولی آقای خدادادی اومده از خود دستور زبان رسمی موسیقی استفاده کرد و این خیلی خوبه. یعنی شما با این نشانه‌ها و علامت‌های جدیدی که می‌خوایم باهاش دوره رو ادامه بدیم، دارید یک مروری می‌کنید بر مفاهیمی که تو جلسات قبل یاد گرفتید و میتونه خیلی کمک کننده و مفید باشه براتون. و سومین ویژگی خوبی هم که دیدن فیلم‌های آقای خدادادی میتونه داشته باشه اینه که شما با نگاه موسیقیدان‌ها هم آشنا میشید. یعنی من به عنوان کسی که خودم رو نماینده کسایی که کامپیوتر بلدن میدونم، کسایی که برنامه نویسی بلدن، یک نگاه شاید برنامه نویسی شده، یک نگاه 0 و 1 به موسیقی دارم. به خاطر همین هم اومدم از مثال لگوها استفاده کردم. لگوهایی که بسیار از نظر ابعاد دقیقاً، یعنی اگر 1 میل کوچیک بزرگشن دیگه توی سر جاشون قرار نمیگیرن و این خیلی نکته عجیبی هست توی این بلوک‌های لگو. دقت و نظم این بلوک‌های لگو خیلی جالب هست، در صورتی که موسیقیدان‌ها چنین نگاه دقیق و کامپیوتری و خطکشی شده‌ای به موسیقی ندارن. چون در واقع موسیقی شاید از نظر علم و تئوری انقدر دقیق باشه، یعنی ما توی مبانی و تئوری موسیقی به اندازه این بلوک‌های لگو دقت داریم، چون اصلا موسیقی یعنی علم ریاضیات صدا، پس بسیار دقیق و بسیار متر کشی شده و خط کشی شده است علم موسیقی. ولی اون موسیقی که ما میشنویم و ازش لذت میبریم، باهاش خاطره میسازیم، ممکنه باهاش خوشحال شیم، شاد شیم یا حتی غمگین بشیم، اون موسیقی میتونه به این اندازه دقت نداشته باشه. یعنی اینقدر دقت داشتنش مهم نیست، ما داریم با کل اون موسیقی ارتباط برقرار میکنیم، ازش لذت میبریم، گوشش میکنیم و خیلی نکته مهمی است. یعنی ما باید به عنوان کسی که داره از نرم افزار اسکرچ استفاده میکنه برای ساخت آهنگا، همیشه یادمون باشه که این موسیقی که با کامپیوتر ساخته میشه فرق میکنه با موسیقی واقعی. موسیقی که با کامپیوتر ساخته میشه خیلی 0 و 1، خیلی دقیقه، ولی اون احساس و اون خلاقیت و اون حال خوب و شادی و نشاطی که خود موسیقی داره رو نمیتونیم اینجا ایجاد کنیم، چون موسیقی واقعی اینقدر دقیق و خط کشی شده نیست. یعنی ما نمیایم یه مترونوم بذاریم کنار یک آهنگی بعد ببینیم مثلا مترونوم کجاها صدا میده، بعد بگیم نه اینجا مثلا به اندازه 1/10 ثانیه مثلا این نوت اشتباه بود، یا حتی مثلا فرکانس تیونر بذاریم کنارش بگیم مثلا این نوت موسیقی یه مقدار از نظر فرکانس اشکال داشت. کسی نمیاد اینجوری موسیقی گوش کنه. موسیقی رو به عنوان یک هنر، به عنوان یک مجموعه صداهایی که برای ارتباط و انتقال پیام و انتقال احساس داره استفاده میشه گوش میکنیم. نکته جالبی هم که من توی دیدن این فیلم های آقای خدادادی دقت میکردم این که حتی توی مثال هایی هم که میزنیم این تفاوت هست. یعنی من اومدم از مثال های لگو استفاده کردم
که بسیار اینا دقیقاً از نظر ابعاد، یعنی 1-2 میل کوچیک بزرگشن دیگه چفت نمیشن تو هم. در صورتی که آقای خدادادی برای ارزش زمانی نوت‌های موسیقی از عدد استفاده کرده. مثلا گفته که اگر یک نوت موسیقی رو معادل عدد 40 در نظر بگیریم، اونو به 2 تقسیم کنیم میشه 2 تا 20. در صورتی که تو موسیقی واقعی اگر عدد 40 رو به 2 بخوایم تقسیم کنیم بکنیمش یه دونه 21 و یه دونه 19، اتفاق خیلی عجیب غریبی نمیفته. میدونی چی میگم؟ یعنی از نظر علم موسیقی ما نیاز به دقت و نظم داریم، ولی اون موسیقی که میشنویم شاید انقدر دقت نیاز نداشته باشه. و این نکته‌ای هست که توی این فیلم‌های آقای خدادادی حتما بهش دقت کنید. اون نگاه شاد و خلاقانه‌ای که به موسیقیشون داره خیلی متفاوت هست با نگاه 0 و 1 و کامپیوتری که ما به موسیقی داریم. و واقعیت اینه که موسیقی اون نگاه هست. موسیقی یک هنره که ما باهاش ارتباط برقرار میکنیم و خوشحال میشیم و ازش لذت میبریم و باهاش خاطره میسازیم. خب پس یاد گرفتیم که موسیقی در واقع علم ریاضی صداهاست برای ایجاد احساس در ما انسان‌ها. یعنی موسیقیدان‌ها با اون خلاقیت و هنر خودشون میان صداهای مختلف رو طبق یک سری قواعد و قوانین ریاضی کنار هم قرار میدن تا توی ما انسان‌ها احساس به وجود بیارن و ما از اون موسیقی مثلا لذت ببریم، از شنیدنش خوشحال بشیم و احساسهای متفاوتی رو تجربه کنیم. حالا من اومدم توی یوتیوب و سرچ کردم میوزیک اند ایموشن تا کلیپ‌های مربوط به ارتباط موسیقی و احساس رو پیدا کنم. حالا شما خودتون میتونید این کلیپ‌ها رو پیدا کنید ببینید مثلا تأثیر موسیقی بر مغز انسان و احساساتش. خیلی از این کلیپ‌ها مربوط به صحبت‌های تد هستن. من توصیه می‌کنم حتما صحبت‌های تد رو ببینید، خیلی جالب هستند برای درک موسیقی. حالا من 1-2 تاشون اینجا باز کردم. ببین مثلا این کلیپ خیلی جالب هست. اومده موسیقی‌های معروف کلاسیک رو انتخاب کرده و گفته که این موسیقی چه احساسی رو توی این فرد به وجود میاره. می‌بینید ما احساس ما آدم‌ها هم متفاوت است دیگه. مثلا من ممکنه یک آهنگی رو گوش کنم مثلا خوشحال بشم، همون آهنگ رو یه نفر دیگه گوش کنه مثلا یه احساس دیگه‌ای به وجود بیاره توش. پس خیلی مهمه که این نکته موسیقی رو درک کنیم. موسیقی هنر بیان احساسات هست و این ما هستیم که درک موسیقی رو پیدا می‌کنیم، این که هر موسیقی چه احساسی تو اون به وجود بیاره. مثلا ببین الان این آدم میگه که این موسیقی توش احساس خوشحالی به وجود میاره. Music can be sad. این موسیقی مثلا احساس غم. یا موسیقی که هیجان ایجاد میکنن. Maybe going on. ببینید یا یه موسیقی حتی میتونه باعث ایجاد ترس بشه، این یک احساسی شبیه ترس رو به وجود بیاره. موسیقی هم میتونه باعث آرامش و ریلکس بشه. صحبت های این موسیقیدان هم خیلی جالب هست. ایشون یک صحبتی رو توی تد داشته، حالا من این بخشش رو براتون میذارم ببینید چقدر جالب. یک آهنگی رو اجرا میکنه و بعد میگه که درسته این خیلی ساده است ولی اون احساس هایی که ازش به وجود میاد خیلی جالب هست. خیلی صحبت جالبیه. مثلا اینجا میگه که درسته که این موسیقی با فرکانس ها و صداها و زمان درست شده. ببینید زمانی که ما بارها در موردش صحبت کردیم، یعنی میگه یک نظم زمانی توی سکوت ها و توی فرکانس ها وجود داره، اما اون احساسی که به وجود میاره مهمتره. وایبریشن یا همون ارتعاش هست تمام این آهنگ ها. اینجا مثلا در مورد عدد فرکانس ها صحبت میکنه، میگه مثلا این صدا فرکانسش 440 هرتز هست، بعد این یکی مثلا 3729 هرتز هست. B flat, trust me, that's right.
But the way we react to different ببینید میگه اون ریاکت یا واکنشی که ذهن ما نسبت به این صداها نشون میده در واقع اون احساس رو توی ما به وجود میاره که باعث میشه که موسیقی هنر بسیار بسیار جالب باشه. اون احساس ها که توی ذهن ما و تو درون ما ایجاد میشه جدا از اون علم ریاضی صدا هاست، جدا از اون عدد هاست. حالا این صحبت های جالب رو من لینکش رو براتون قرار میدم، شما میتونید ببینید و از این صحبت های تد یاد بگیرید در مورد موسیقی. پس باید همیشه یادمون باشه که موقعی که داریم با این بلوک های لگو کار میکنیم در واقع اینا رو ما کنار هم میچینیم تا بتونیم با هنر و خلاقیتمون یک احساسی رو بیان کنیم. مثلا ما از بلوک های رنگی لگو استفاده کردیم ولی باید همیشه یادمون باشه که این صداها قراره یک احساسی رو به وجود بیارن. توی اسکرچ هم به همین صورت، یعنی وقتی من مثلا ببینید الان چند تا نوت موسیقی رو اینجا میارم، مثلا فرکانس هاش رو میتونم عوض کنم. خب حالا وقتی گوشش میکنیم ببینید بعد میتونیم عدد فرکانس ها رو عوض کنیم. مثلا اینو میذارمش اینجا، حالا ببینید اون احساسی که درست کرد عوض شد. حالا مثلا این میتونیم بعدش بیایم و ارزش زمانی ها رو تغییر بدیم. مثلا من اینو میذارمش 1، حالا ببینید چه اتفاقی میفته. این اصلا فرم موسیقی عوض شد. یعنی ما با خلاقیت خودمون میتونیم این عددها رو عوض کنیم. حتی روی سرعت، مثلا ببینید من اینو برش کردم به 25 صدم. خب حالا یک بلوک تکرار اینجوری میذارم و تمپو. ببین الان با تمپو 60. حالا مثلا میتونیم تمپوشو خیلی بیاریم پایین، مثلا بکنیمش 15. ببینید مثلا فرم موسیقی عوض شد، اون حالتش، اون احساسی که وجود میاره عوض شد. میتونیم مثلا سازش رو عوض کنیم. ببینید تا الان داشته با پیانو اجرا میکرده، حالا مثلا سازش رو بکنیم ساز ویولنسل. هر کدوم از این سازهای موسیقی، تمپو یا مثلا حتی تعداد تکرارش، عدد فرکانس ها، عدد ارزش زمانی نوت های موسیقی، اینا هر کدومشون که تغییر میکنن باعث میشه که اون موسیقی یک احساس متفاوتی رو ایجاد کنه و این خیلی جالب هست. یعنی باعث میشه که موسیقی یکی از هنرهای ارزشمند دنیا باشه، اینکه ما میتونیم با کمک صداها احساس مختلفی رو به وجود بیاریم. برای تمرین این جلسه هم از شما میخوام که آهنگ هایی که تو جلسات قبل درست کردیم رو خوب گوش کنید و شبیه این کلیپ ببینید هر آهنگی چه احساسی توی شما به وجود میاره. مثلا اگر احساس غم بود یا احساس شادی بود یا احساس مثلا هیجان بود، این احساس ها رو بشناسید. یعنی همین که دارید این آهنگ ها رو توی اسکرچ درست میکنید خوب به این صداها کنار هم گوش کنید، ببینید چه احساسی رو توی شما به وجود میاره. و این هم کانال آقای خدادادی است که توی ویدیو در موردشون صحبت کردم، موسیقی به زبان ساده، که در انتهای ویدیوهای این کانال شما میبینید که 7 تا قسمت آموزشی هست که ببینید از اینجا شروع میشه و تا اینجا ببینید 7 تا هستن، اینجا 4 تا، اینجا 3 تا. این 7 تا مبانی موسیقی هستند که آقای خدادادی آموزش داده. یعنی ما اومدیم این مبانی موسیقی رو با کمک بلوک های لگو آموزش دادیم. اینجا میخوایم همون حرفا رو با کمک دستور زبان موسیقی یا این علامت ها و نشانه های رسمی موسیقی توسط آقای خدادادی یاد بگیریم، چون از اینجای دوره دیگه میخوایم با این علامت ها و نشانه ها کار کنیم. پس خیلی خوبه که این 7 قسمت آموزشی که لینکش رو براتون قرار میدادم رو حتما ببینید. در ادامه این دوره آموزشی هم که فکر کنم 15 جلسه دیگه بشه، میخوایم با نیم پرده ها در موسیقی آشنا بشیم، نوت های نقطه‌دار رو یاد بگیریم، بعدش موسیقی های چند خطی رو با هم کار کنیم توی اسکرچ، ریتم های ساده و ریتم های ترکیبی رو یاد بگیریم و با ریتم های جدید و پیچیده موسیقی یکم آشنا بشیم. یک جلسه رو مفصل میخوام در مورد
کامپیوترها و نقششون توی موسیقی صحبت کنم. اینکه کامپیوترها آیا میتونن آهنگ بسازن، آیا میتونن نوازنده بشن. در مورد این حتما میخوایم یک جلسه صحبت کنیم. بعدش با مثلا مفاهیمی مثل رقص در موسیقی یا مثلا فرهنگ‌های مختلف در موسیقی میخوایم صحبت کنیم و در نهایت هم بریم سراغ مفهوم گام‌ها در موسیقی و این مفاهیمی که شاید یه مقدار سخت‌تر باشن رو یاد بگیریم و این دوره آموزشی رو تموم کنیم. بعد از این دوره آموزشی هم میخوایم که نرم افزارها و اپلیکیشن ها و پروژه های خیلی جالبی رو از ترکیب دنیای موسیقی و دنیای برنامه نویسی اسکرچ بسازیم. یعنی ما بعد از این دوره آموزشی هم خیلی کارهای جالبی رو میخوایم با کمک اسکرچ تو زمینه موسیقی انجام بدیم. برای اون دوره شما باید هم مفاهیم موسیقی رو بلد باشید خیلی خوب و هم مفاهیم برنامه نویسی رو بلد باشید خیلی خوب. یعنی ترکیب این دوتا با هم خیلی پروژه های جالب خواهد شد که به زودی به اون دوره آموزشی هم خواهیم رسید. خیلی ممنون از توجهتون به این جلسه. امیدوارم این فیلم های آموزشی آقای خدادادی رو که لینک هاشو براتون میذارم ببینید، چون یک مروری هست بر مفاهیمی که ما توی 13 جلسه قبل صحبت کردیم، اما به زبان و نشانه های رسمی و بین‌المللی موسیقی از زبان یک موسیقیدان. خیلی ممنون. خداحافظ. ای سرزمین من، تو سرزمین من، گل حیات من شکفته شد در این چمن. ای سرزمین من، تو سرزمین من، زمین و آسمان تو روان و جان من. ای سرزمین من، تو سرزمین من، وطن بهشت کوچکم تویی و من فرشته ای که سرنوشت روشنم به خاک خود نوشته ای. به کوه و دشت ها و دره ها و سبزه ها بخوان سرود عشق را، وطن همیشه جاودان بمان.